سلام دوستای عزیز، امروز با یک برنامه دیگه در خدمتتونم. امروز میخوام راجع به داروهای آرام بخش براتون صحبت کنم که واقعا بحث روزه. الان مردم ما مثل نقل و نبات دارن داروهای آرام بخش رو استفاده میکنن، چیزی که توی اکثر کشورها قوانین خیلی سختگیرانهی برای استفاده ازش هست، مخصوصا داروهای گروه بنزودیازپین ها و داروهای نون بنزودیازپین ها و دیگر داروهای آرام بخش. حالا ما امروز میخوایم راجع به مهمترین داروهای آرام بخش که همون بنزودیازپین ها هستن و زد دراک ها براتون صحبت کنیم، بگیم اینها چی هستن، چی جوری عمل میکنن، خطراتشون چیه، اگر بذارین کنار چیه، بخورین بهتر نخورین بهتره، و اگر دوست دارین راجع به این اطلاعاتی بدونید ادامه این ویدیو رو تماشا کنید. ممنون. خب دوستان، با تشکر از اینکه انتخاب کردین ادامه این ویدیوی جالب رو، قول بهتون میدم ویدیوی جالبی باشه، به درد بخور باشه اگه تا آخرش ببینید، انتخاب کردین که گوش بدین. این روزا هر کی هر مشکلی براش پیش میاد، اولین کاری که میکنه میره داروخونه، میگه داروی آرام بخش چی دارین، من میخوام داروی آرام بخش رو مصرف کنم. داروخونه هم که خب میدن و مشکلی هم نیست، همه استفاده میکنن. اول از همه چیز رو خدمتتون عرض کنم، هدف از برنامه های من به هیچ وجه درمان نیست. ببینید، هر کسی که توی اینترنت یا فضای مجازی میاد میگه که من میخوام درمان کنم، کلاه برداره. من متاسفانه امروز توی اینستاگرام و یوتیوب و جاهای دیگه دیدم که یک سری ها میان میگن ما آنلاین درمان میکنیم کسی رو، و حالا شماره تلفن گذاشتن، نمیدونم هزینه میگیرن و از اینجور برنامه ها، و بدون شک این کار نادرستیه. درمان اصلا از پای اینترنت و فضای مجازی هیچ معنی نداره. برفرض مثلا من روانشناس هستم، نمیتونم بیام، یا حتی یه نفر روانپزشک هستش، اصلا متخصص میتونه دارو، تنها کسی که صلاحیت بده دارو بده روانپزشک، حق نداره بیاد پای اینترنت یا توی رسانه های مجازی یا تو تلویزیون بخواد درمان بکنه. درمان یه کاری نیستش که از طریق اینترنت انجام بشه. شما سایت های معتبر بین‌المللی رو ببینید، یا برنامه سازهای خیلی قوی خارجی رو ببینید توی همین یوتیوب یا اینستاگرام، همهشون به اتفاق مثلا یک سایتی مثل مایو کلینیک با اون همه دکترهای متخصص که پشتش، همه به اتفاق نوشتن که اینا فقط educational purpose، جنبه آموزشی داره. برابر این برنامه های من هم فقط جنبه دادن اطلاعات داره. نه این فردا از این داروها استفاده کنین، یا اصلا روش غیر دارویی و هر جورش رو استفاده بکنین و نتایج خوبی هم نگیرین. درمان از طریق اینترنت و فضای مجازی هیچ معنی نداره. هر کسی هم میاد، هر تخصصی هم داره، فقط در حد اینه که آگاهی رسانی کنه و مردم رو آگاه کنه، و بحث آگاهی رسانی هیچ مشکلی نیست. هر کسی با هر سطحی از اطلاعات میتونه بیاد نظرش رو بده، کامنت دیگه. بعضی هم میگن نه، هیچکی نمیتونه نظر بده. چرا نمیتونه بده؟ اگه اینطور بود توی رسانه های اجتماعی همه میزدن آقا مثلا فقط کسایی که مهندسن میتونن راجع به این قضیه نظر بدن، فقط کسی وکیله میتونه راجع به این نظر بده. نه، کامنت دادن، نظر دادن، اینا برای همه آزاده، هیچ مشکلی هم نداره. ولی اینکه بخواد کسی مثلا از طریق فضای مجازی درمان بکنه و این کارا رو بکنه، اون درست نیست. خب حالا بریم سراغ بحث اصلیمون، داروهای بنزودیازپین. داروهایی هستن که خیلی خوبن، خیلی هم بدن. حالا چرا خوبن؟ به خاطر اینکه تقریبا تنها داروهایی هستن که وقتی که شما استراب شدیدی دارین، حملات هول دارین، میخواین یه جا برین با یه شرایط استرسداری روبرو بشین، عمل جراحی دارین، انواع اقسام فوبیاها رو دارین،
تنها داروهای سریع اثری هستن که ظرف نیم ساعت، یه ساعت، بعضیشون یه رو شما رو از شر استراب و استرس خلاص میکنن و واقعا حالت خوبی بهتون میدن. ولی خب اشکالش اینه که این داروها دورهی که میتونین مصرف کنین کوتاهه، معمولا 2 تا 4 هفته، بیشتر اینها رو مصرف کردنش سلام نیست مگر در یه موارد خاصی که حالا راجبش توضیح میدیم. بحث کاملیه چون داروهای خیلی مهمیه. پر مصرف ترین داروهای دنیا که نسخه شدن همه جای دنیا، نه فقط تو ایران، بنزودیازپین ها بودن و حالا الان میگن آنتی بیوتیک ها بیشترن، ولی بنزودیازپین ها در یک دوره، مخصوصا اون دوره اول که اومدن، پر مصرف ترین داروها بودن. اولین بنزودیازپین که کلوردیازپوکساید بود سال 1960 وارد بازار شد، 1960 میلادی، که واقعا یه اکتشاف بزرگی بود. شاید بشیم بتونیم بگیم یکی اکتشافات خیلی بزرگ توی حوزه پزشکی بود، به خاطر اینکه اومد جای داروهای خیلی خطرناک آرامبخشی رو گرفت که جون خیلی آدم ها رو گرفته بود. اگه یادتون باشه توی فیلم های قدیمی، مثلا مال زمان قبل از انقلاب، هر کی میخواست خودکشی کنه 4 تا قرص میداخت توی یه دونه آب و میخورد و سریع هم میمرد، واقعا هم میمرد، چون داروهای قدیمی اونها خیلی عوارض جانبی و اووردوزشون بسیار شدید و کشنده بود. ولی بعضی دیازپین ها اووردوز هم اگر بشن خیلی نرخ مرگ و میر توشون کمه. مثلا تو انگلستان یا آمارگیری که کردن، کسی که فقط بنزودیازپین مصرف میکرده، مثلا مثل دیازپام و کلوراسپام و انواع اقسام اشکال رو روش صحبت میکنیم، فقط 3.8 مرگ هایی که در اثر مسمومیت بوده بر اثر بنزودیازپین ها بوده، که خیلی نرخ پایینی هستش تو انگلستان. این آمار رو داشتن چند سال پیش که نرخ خیلی نرخ پایینیه، به خاطر اینکه شما حتی اگه تعداد زیادی از این رو بخورین، اتفاق خیلی مهمی ممکنه براتون نیفته. البته بعضی موقع ها اگر مثلا یه نفر داره چند تا قرص رو با هم استفاده میکنه، قرص های روان پریشی و آنتی سایکوتیک و قرص های ضد افسردگی و الکل و نمیدونم مواد مخدر هم استفاده میکنه، اون خطر خیلی بالاست، خطر مرگ خیلی بالاست. این مورد خطریه که این 3.8% که تو انگلیس گرفتن، که خطر خیلی کمی داره اووردوز بنزودیازپین ها، مال کسایی که فقط تک دارویی همین یه دارو رو استفاده میکردن. حالا داروهای آرام بخش یا همین بنزودیازپین ها که اصلی ترین گروهشه، اینها چی هستش؟ اینها روی گیرنده های گابا، یعنی ریسپتور های گابا و بنزودیازپینی رو مغز کار میکنن، یعنی میان این گیرنده ها رو با فعالیت شیمیایی، که من دیگه نمیخوام خیلی تخصصی راجع به این چیزا صحبت کنم چون هم وقتگیره، هم مخاطب ما اکثرا آدمایی هستن که میخوان اطلاعات عمومی پیدا کنن، لازم نیست چیزای خیلی تخصصی رو آدم اینجا بگه. هر چه به حضور شما اینا میان خلاصه توی مغز از طریق گیرنده گابا و گیرنده های بنزودیازپینی اثر میکنن و اثرات آرام بخششون از این طریق میکنن روی شما میذارن، که این گیرنده ها تو سیناپس های مغزی هستش. هر چه باید به حضور شما، حالا این بنزودیازپین ها که این خاصیت های خیلی خوب رو دارن، کلن به 2 دسته عمده تقسیم میشن. یه سری هاشون صرفا داروهای خواب آورن، یعنی برای خوابه. FDA آمریکا، اداره غذا و دارو آمریکا، اینا رو چند تا رو تعیین کرده که فقط برای خوابن. یه سریاشون هم فقط برای استراب و اختلالات استرابی هن. البته از بنزودیازپین ها تو خیلی جاهای دیگه هم استفاده میشه، به جز مسائل مربوط به اعصاب و روان، تو خیلی از جاهای دیگه هم خیلی داروی پرکاربردی استفاده میشه، که حالا اونا رو هم میگیم تو این برنامه واسهتون. هر شبت به حضور شما که گفتم یه سریاشون برای خواب آور
هستن، خیلی آره خواب خوبن، اینزومنیا یه بیخوابی خیلی بدیه، کیفیت زندگی اثر میذاره، و یه سریشون ضد استراب هستن. البته اون دسته ای که برای بیخوابی هستن یه اشکالی داره، بنزو دیازپاینا خب همشون حالت خوابالودگی رو تو آدم ایجاد میکنن، اما اشکالش اینه که خوابی که شما با بنزو دیازپین دارین خواب عمیق نیست، اکثرش خواب سبکه. خواب سبک هم خوابی نیست که اون مسائل فیزیولوژیک بدن شما رو که باید به وسیله خواب حل بشه حل کنه. یعنی اشکالش هست که شما میخوابید ولی خیلی شبیه به خواب مصنوعی میمونه خواب با بنزودیازپین ها. بنابراین خواب سبک بیشتر خواب رو تشکیل میده، خواب عمیق خیلی کم میشه تو کسایی که این دارو رو مصرف میکنن، ولی به هر حال میخوابن کسایی که خوابشون نمیبره، مخصوصا داروهای کوتاه اثر که اثرات کوتاهی دارن، که زد دراگ ها، داروهای زد دراگ که جدیدتر هم هستن اومدن، نون بنزودیازپین هستن، اونا چون نیمه عمر خیلی کوتاهی دارن، مثلا 1 ساعت 2 ساعت معمولا 6-7 ساعت بیشتر توی بدن نیستن، نیمه عمرشون کمه، اونا که شما میخوابین مخصوص خوابن، مخصوصا صبح که خواب پا میشین هم انرژی دارین، ولی اونایی که خیلی طول عمرشون زیاده و هارف لایفشون به اصطلاح خیلی زیاده، اینها ممکنه تا 1 روز 2 روز هم شما اصلا بدنتون خسته بشه. عرض شود به حضورتون که داروهای بنزودیازپاین رو من واسهتون روی وایت بورد یک نمودار جالبی از خودم کشیدم که واسهتون توضیح بدم که کلن اینا چجوری هستن، واقعا چیز جالبی هستش. حالا این دوربین هم یکم بیاریم جلوتر که شما این تخته رو ببینید قشنگ. ببینید بنزودیازپین ها، من اینجا یک نمودار کشیدم X و Y، این Y بردار Y قدرت، ما بنزودیازپان های پر قدرت داریم، بنزودیازپان های کم قدرت داریم، بنزودیازپین ها با نیمه عمر بالا داریم، با نیمه عمر پایین داریم. هرچی اینجا میره بالاتر قدرت بیشتر میشه، هرچی اینجا میره جلوتر رو محور X نیمه عمر دارویی بیشتر میشه. هاف تایم البته لغت خیلی درستی نی، هاف لایف دارو هستش. ببینید من اومدم به 4 دسته تقسیم کردم. اینجا خب قدرت کمه، نیمه بخش 1، یعنی این 4 تا این مربعی که میبینید به 4 قسمت تقسیم شده. قسمت 1 بنزودیازپین هایی هستن که قدرتشون کمه، نیمه عمر داروییشون هم کوتاهه، یعنی هم سریع بدن خارج میشن هم کم قدرت هن، مثل اگزاسپام و تماسپام. توی ناحیه 2 بنزودیازپاین هایی هستن که پرقدرتن، نیمه عمر دارویشون ولی کمه، اینا هم زود از بدن خارج میشن. آلپرازولام رو همه تون میشناسین که زاناکس هم معروفه، لوراسپام، تریازولام، اینها داروهایی هستن که این ستا تو بنزودیازپین ها قدرت زیادی دارن ولی زود از بدن خارج میشن. برای همین آلپرازولام رو معمولا 2 بار در روز مثلا مصرف میکنن. آلپرازولام خیلی داروی معروفیه. ناحیه 3 داروهایی هستن که هم پرقدرتن هم خیلی از بدن دیر خارج میشن. شما چند روز اینو بخورین توی بدنتون میمونه، حالت ریلکس و مثلا مشکلاتی رو که باید بنزودیازپین ها برطرف کنن رو براتون داره. عمده ترینش کلوناسپامه، طول عمرش 30 تا 100 ساعت توی بدن میمونه. تو بعضی از افراد که یکم متابولیزم رفع دارو از بدنشون کنتره، تا 200 ساعت هم کلوناسپام مونده تو بدن. ناحیه 4 داروهایی هست که پس کلوناسپام یک داروی بسیار پرقدرتیه، یعنی هم قد مثل آلپرازولام هم قدرت زیادی داره نسبت به بنزودیازپین های دیگه، هم نیمه عمر بالایی داره، چند روز تو بدن میمونه. قسمت 4
بنزودیازپاین هایی هستن که کم قدرت هن، نیمه عمرشون خیلی زیاده، زیاد تو بدن میمونن. کلوردیازپوکساید که خیلی معروف، اولین گفتم بنزودیازپاینیه که معرفی شد. کلورازپات دیازپام فلوراسپام. کلورازپات اصلا توی ایران همچی چیزی نیست. ببینید خیلی از این داروها الان برین داروخونه اکثرشون ندارن. الان چی داری که تو ایران هست؟ مثلا کلوراسپام، آلپرازولام، لوراسپام، این دوتا من خیلی بعد سخت گیر میاد. فلوراسپام هست، دیاسپام هست. این اصلا هم که اسم کلوراسپات این اصلا کم گیر میاد. کلوردیازپوکساید هم هستش به فرقونی میتونیم گیر بیارین. البته 14 تا داروی بنزودیازپین ما داریم، یکی دوتاش الان هنوز تو این جدول ذکر نشده، حالا اونا خیلی پرکاربرد نیستن. از یه طرفی هم زد دراگ داریم، داروهای جدیدتری هم که گفتم نیمه عمرشون کمه، بهشون میگن نون بنزودیازپین. ولی خب این ها هم البته باز رو گیرنده های بنزودیازپین به یک شکل دیگری کار میکنن. زولپیدم اسمش شنیدی، جدیدن خیلی استفاده میشه، فقط برای کساییه که برای به خواب رفتن مشکل دارن، ولی وقتی که خواب رفتن دیگه تا صبح میخوابن، یعنی چرخه خوابشون تنظیمه، فقط خواب نمیتونن به خواب برن. ولی مثلا اگه این نفر باز به خواب میره در طول شب بیدار میشه، بعد یه داروی بلند مدت اثرتر بخوره مثل لوراسپام که مثلا بتونه کل شب رو بخوابه. یه داروی، سه تا داروی کلن زد دراکان، زولپیدم معروفتری میشه، زالپلون و یک داروی دیگه هم هست که اون هم باز دوباره من توی ایران داروخونه ها فکر کنم وارد نشده یا چیجوریه، حالا اینجا اسمشو ننوشتم. عرض شود به حضور شما، حالا این پرقدرت یعنی چی؟ بنزودیازپاین پرقدرت به چی میگن؟ بنزودیازپاین پرقدرت به دارویی میگن که با دوز کمتر همون اثری رو داره که یک دونه بنزودیازپاین کم قدرت اثر رو داره. مثلا کلوناسپام که خیلی قدرتمنده، 0.25 میلی گرم کلوناسپام معادل یه دیاسپام 5 میلی گرم قدرت داره. یعنی همون کاری که یک دیاسپام 5 میلی گرم میکنه، کلوناسپام با 0.25 میلی گرم انجام میده. همون کاری که کلوناسپام 0.25 میلی گرم انجام میده، کلوردیازپوکساید خیلی ضعیفه با 15 میلی گرم باید بخورین تا انجام بده. یعنی 0.25 میلی گرم از این 1/4 1 قرص 1 میلی گرم کلوناسپام مساویه با 15 میلی گرم کلوردیازپوکساید. بنابراین این قدرت بعضی این بنزودیازپاین ها بسیار پرقدرت هستند، اونا که با دوز کم اثرات خیلی قدرتمندی دارن. از اون بر نیمه عمر چیه؟ نیمه عمر اینه که چقدر تو بدن بمونه. حالا خاصیتش چیه؟ داروهایی که نیمه عمر، بنزودیازپاین هایی که نیمه عمر پایینی دارن، یه خوبی دارن یه بدی دارن. بدیشون اینه که چند تا یعنی خوبی و بدی دارن. بدیشون اینه که یکی از بدیهای نیمه عمر پایین، مثلا مثل آلپرازولام که نیمه عمر پایینی داره ولی قدرتمنده، اینه که باید چون زود از سیستم بدن میره باید مثلا روزی دو بار بخورین. یکی دیگه بدیهاش که خیلی بدی بزرگیه اینه که سیندروم ترکش، یعنی وقتی بخوایم بذارین کنار، داروهایی که نیمه عمر کمی دارن تو بنزودیازپین ها سیندروم ترکش یا ویدراوال سیمتومزش خیلی شدید تره، یعنی سخت‌تر میشه داروهایی که نیمه عمر کوتاهی دارن رو بذارین کنار. ولی یه خوبیش که مثلا نسبت به داروهایی که نیمه عمر بالایی دارن و راحت‌تر میشه عوارض ترکشون کمتره، راحت‌تر میشه گذاشتشون کنار، یه خوبی دارن چیه؟ تجمع دارو تو بدن کمه. یعنی وقتی که مثلا کلوناسپام شما می‌خورین پشت سر هم، این دارو تو بدن میمونه تا 100 ساعت، بعضیا گفتم تا 200 ساعت تو بدن میمونه. دوز بعدی رو که فردا میخورین، این دارو هی افزایش پیدا میکنه و دارو تو بدن تجمع پیدا میکنه. ولی اینا چون زود از بدن خارج میشن، اونا که نیمه عمرشون کمه، خب تجمع دارو تو بدنتون پیدا نمیشه
و خب تجمع دارو تو بدن خیلی بد و خطرناک میتونه باشه، میتونه به دوز سمی برسه. این از اختلاف بین داروهای کوتاه اثر و داروهای بلند اثر و اینکه پرقدرت و کم قدرت یعنی چی که تو بنزودیازپین ها خیلی مهمه. حالا میریم ببینیم آقا جون استفاده های درمانی از بنزودیازپین ها چیه، کجاها استفاده درمانی میشه. خب تو اختلالات هول پنیک اتک استفاده میشه، تو اختلال استراب فراگیر استفاده میشه، خوب جواب میده. البته تو گد، استراب فراگیر رو گد هم میگن بهش، تو اختلال استراب فراگیر بوسپیرون هم خوب جواب میده، داروی خیلی بیارزهیه، عوارض ترک هم نداره، ولی فقط بخواد برای اختلال استراب منتشر هستش که یا عمومی هستش که اثر میکنه. زیاد خیلی طیف درمانی گستردهی بوسپیرون متاسفانه نداره، با اینکه خیلی داروی سیفی هستش. عرض شود که خب بیخوابی، تشنج، ترک الکل یکی دیگه از مسائلیه که بنزودیازپین ها استفاده، استراب، آرامسازی بیماران که زیر دستگاه تنفس مصنوعی ونتیلاتور هستن، به شرط اینکه باید مراقب باشن که دچار دیپرسیون تنفسی نشن. دیپرشن تنفسی خیلی حالت خطرناکیه که این یکی عوارض این داروهای بنزودیازپینه و خیلی باید مراقب باشن کسایی که میخوان این کارو بکنن. برای مدیریت تنگی نفس در بیمارانی که به بیماری‌های خیلی سخت مبتلا هستن و به داروهای دیگه جواب نمیدن، بعضی موقع‌ها مؤثر بوده. برای رفع تنش عضلانی، مثلا اسپاسم‌های عضلانی، باز خوبه. برای تشنج بعضی ادات بنزودیازپین‌ها خوبه، مثلا کلوناسپام یه موقعی یا همین الانم هم برای انقدر اثر ضد تشنج قوی داره که برای کسایی که بیماری سر داشتن استفاده میشد، الان هم میشه، چون قدرت ریلکس کنندگی عضلانیش خیلی بالاست. مثلا کلوناسپام بقیه شون هم تا یه حدی این قدرت رو دارن. عرض شود به حضورتون که برای کسایی که یهو دچار جنون میشن، مثلا کسایی که مبتلا به اسکیزوفرنی یا بیماری دو قطبی هستن، حالا الان تو فاز مانیه بیماری دو قطبیش هستش، یهو دچار سایکوز میشه، برای کنترل عصبانیت و بیقراری و خشمشون باز این بنزودیازپین ها میتونن استفاده بشن، مفید بشن. البته داروهای دیگه هم هستش برای این کار. عرض شود که سیندروم پاهای بیقرار، رستلس لگ سیندروم، که باز برای این بعضی از بنزودیازپین ها مؤثره. برای بیماران OCD خیلی مؤثر نبوده، ولی چون بیماری OCD یه اختلال استرابیه، یه مقدار اگه استراب تو بیماری OCD خیلی زیاد باشه، مخصوصا کلوناسپام خوب جواب میده. هر شبت به حضور شما قبل از ECT یا شوک الکتریکی که توی بیمارستانهای روانپزشکی بعضی از بیمارا رو میدن، قبلش دوز کم اگر کلوناسپام، اگر بنزودیازپین، هرچی حالا کلوناسپام میتونه باشه بهش بدن، خیلی عوارضشون که الکتریکیو تو آزمایش ها دیدن کمتر میکنه. قبل از اعمال جراحی بنزودیازپین ها به صورت تزریقی یا به صورت خوراکی داده میشه، استراب بیمار رو کم میکنه از طریق مکانیزم فراموشی، یعنی چون بیمار فراموش میکنه خاطرات رو، یه مقدار حافظه کم میشه، فراموش میکنه خاطرات بد رو، برای این هم استفاده میشه. عرض شود به حضور شما که حالا برای این شرایطی که گفتم بیشتر برای همینا استفاده میشه بنزودیازپین ها. یه لیست دیدیم که طولانی، یه خیلی داروی پرمصرفیه. حالا میریم سراغ این که چه کسایی نباید این داروها رو مصرف کنن. به اصطلاح کنترا ایندیکیشن. کنترا ایندیکیشن یعنی چه کسایی نباید مصرف کنن، منع دارویی دارن. اولین کسایی که نباید داروهای بنزودیازپین رو مصرف کنن، کسایی هن که مثلا برونشیت دارن. کسایی که برونشیت دارن نباید از این استفاده کنن. کسایی که معتاد هستن و مواد
اوپیود یا مواد مشتق شده تریاک رو استفاده میکنن، به هیچ وجه بنزودیازپاین نباید مصرف کنن. یعنی داروهای بنزودیازپینی با تریاک و مشتقاتش میتونه یه اینتراکشن و تداخل دارویی مرگباری ایجاد کنه. کسایی دیگه که نباید باز دوباره بنزودیازپین ها را مصرف کنن، کسایی هستند که دچار آپنه خوابن، برای کسی چون آپنه خواب و بنزودیازپین شدیدتر میکنه، دیپرسیون تنفسی دارن، دیپرشن تنفسی دارن، نمیتونن استفاده بکنن، یا اگر استفاده میکنن باید حتما مونیتورینگ بشن و دکتر متخصصش بالا سرشون باشه. هر شبت کسایی که افسردگی شدید دارن، چون احتمال خودکشی رو توی آزمایشایی که کردن ممکنه توشون بالا ببره، بهتره که از این استفاده نکنن یا آلترناتیو دیگه از این استفاده کنن. هر شبت کسایی که سابقه سوء مصرف الکل و باربیوترات ها رو دارن نباید از این استفاده بکنن برای یک مدتی تا اینکه ترک بکنن. مواد افیونی مثل تریاک اصلا نباید استفاده بکنن. الکل با الکل میتونه اینتراکشن خیلی مرگباری بده. باربیترات هم که همون داروهای گفتم قدیمی هستن که خیلی ساید افکت و عوارض کشنده زیاد دارن، گفتم چند تاشون میریختن توی فیلم های قدیمی توی آب حل میکردن و سریع خودکشی میکردن، با اونها نباید استفاده بشه. البته الان که دیگه کسی از این داروها استفاده نمیکنه، چون خیلی خطرناک هستن و استفاده کردنشون اصلا به صلاح نیست، مخصوصا که داروهای جدید خیلی خوب جایگزین شده دیگه، مثل ما داروهای مونو آمین اکسیداز اینا هم زیاد استفاده نمیشه. تو حاملگی چی؟ تو حاملگی اینا جزء کلاس دی هستن. کلاس دی میدونین که داروها کلاس بندی شده A, B, C, D. کلاس D یعنی که پتانسیل این رو دارن که برای جنین ایجاد مشکل کنن، به جنین آسیب برسونن. خودش بحث مفصلیه، میتونن انواع و اقسام مشکلات رو برای جنین ایجاد کنن. البته پتانسیلش هست، خیلی پتانسیل زیادی اینجور نیست که مثلا کسی خانم حامله است الان داره بنزودیازپین میخوره سریع قطع کنه، نه، باید با نظر پزشک بشه. ولی تو تحقیقاتی که شده یه مقدار خطر داره که روی جنین ممکنه اثرات نامطلوبی بذاره. عرض شود به حضور شما که در افراد مسن بنزودیازپین ها خیلی هم خود افراد مسن بهش بیشتر احتیاج دارن، چون هم خواب بد میشه هم خلق و خوی پایین میاد. ولی متاسفانه توی افراد مسن تحقیقاتی که شده بنزودیازپین ها هم اثر بخشیشون کم میشه، مثلا افراد جوان یه اون اثرات خوب درمانی رو نداره، یعنی شما رو ریلکس نمیکنه، شما رو بیخیال نمیکنه، شما خواب شما رو بهتر نمیکنه، استرس شما رو کم نمیکنه، همه این کارا رو میکنه تو افراد پیرمون تا خیلی کمتر و ضعیفتر. از اون طرف عوارض ترک و عوارض جانبیش ساید افکتاش خیلی شدیده تو آدمای پیر. برای همینه که الان دیگه انجمن کسایی که محافظت میکنن از سالخوردگان توی آمریکا، انجمن سالخوردگان آمریکا این رو تقریبا استفادهش رو گذاشته آخرین، یعنی اگر دیگه هیچ راهی نبود برای مهار استراب آدم هایی که پا به سن گذاشتن، اون وقت بنزودیازپین ها استفاده کنن، چون واقعا اصلا اثر خوبی براشون نداره، هم ریسکش زیاده، هم اینکه اثر بخشی خیلی زیادی برای افرادی که سنشون خیلی رفته بالا نداره. بعد عرض شود به حضورتون که حالا پس باید چیکار کنن اینا؟ چون اگه بنزودیازپین ها رو بکنن، یکی از عوارض خیلی بد بنزودیازپین ها این هستش که حافظه رو ضعیف میکنه. دیمنشیا یک طیفی از بیماری هاست که 50-70% دیمنشیا ها رو آلزایمر تشکیل میده، بیماری آلزایمر زوال عقل تشکیل میده، ولی خب دلایل دیگه ای هم این میتونه به وجود بیاد. میگن این مشکل هرچی در افراد جوون هم میتونه
مدت زیاد استفاده از بنزودیازپین ها حافظه و ریکال کردن و به یاد آوردن و چیزای جدید و یاد گرفتن و دچار مشکل اساسی کنه، ولی در آدمایی که پا به سن گذاشتن خیلی این مشکل زیاده و خطر اینکه برن به سمت آلزایمر خیلی زیاده. برای همین حالا باید چیکار کنن؟ مشکل داره، پیرم شده آدم مشکل داره، بعد داروی ضد اضطراب بخوره. میان داروهایی که نیم عمر کم تا متوسط دارن رو بهشون تجویز میکنن، باز اینا بهترن نسبت به داروهایی که نیم عمر بالا دارن. نیم عمر کم تا متوسط باز اثرات مخرب کمتری رو افراد پیر داره که سنی ازشون گذاشته. مثالاش اگزاسپام و تماسپام هستش. خب اگزاسپام و تماسپام برای آدمایی که سن گذاشتن بهتر از سایر بنزودیازپین هاست. عرض شود که بنزودیازپین های قدرتمند که طول اثر زیاد هم دارن، یعنی زیاد تو اثر تو بدن میمونن، مهمترینش کلوناسپام که ممکنه 100 تا 200 ساعت تو بدن بمونه، قدرتمندم هست، اینا اصلا خوب نیست تو افراد مسن. من دیدم میخورن و اصلا خوب نیست، اثر بخشی هم نداره، بعد از یه مدت هم تبدیل میشه به پلاسبو، یعنی اصلا اثری دیگه نداره، اینقدر مقاومت داره. داروهای زد دراگ، همون داروهای مثل زولپیدم هم، اینها هم باز بهترن برای کسایی که سنیتشون گذشته بهترن. حالا میریم سراغ بحث بعدی که آماده کردم براتون راجع به اینا، عوارض جانبی. خب هر داروی عارضه جانبی داره، حتی داروی گیاهی هم عارضه جانبی داره. دروغ میگه هر کی میگه دارو عارضه جانبی نداره، داروی گیاهیه. داروی گیاهی بعضی موقع تداخلات دارویشون اصلا مرگباره، مثلا میگن بیاین سامبولتی و نمیدونم عرض شود حضور شما که برفرض چند تا گیاه های دارویی رو مثلا استفاده کنید، اینا استراب کم میکنن، ممکنه همچین اثری داشته باشن. خب اما خیلی اثرشون ضعیفه نسبت به دارو. داروهای شیمیایی اثرشون از داروهای هربال یا داروهای گیاهی خب خیلی بیشتره. کسایی که بله استراب های خیلی خفیف و موردی و دوره‌ای دارن با خیلی کم هستش سطحش، میتونن از این چیزا استفاده کنن، ولی واقعا کسایی که یه مقدار حد متوسط بالاتر استراب و بیخوابی و اینا دارن جواب نمیده این چیزا، گیاهای دارویی جواب نمیده رو اونا زیاد. و علاوه این که گیاهای دارویی ممکنه با این داروها اینتراکشن پیدا کنه، تداخلات دارویی خطرناکی پیدا کنه. هر شبت عوارض جانبیشون چیه؟ بنزودیازپین ها، خواب‌آلودگی، اختلال تو حافظه. عرض شود به حضور شما این اختلال در حافظش خب خیلی بده، بعضی موقع ها ممکنه که موندگار بشه، باعث قطع دارو هم حتی بشه اختلال در حافظش. الان یه تحقیقاتی شده که میگن ممکنه که مثلا فرد رو در دوره پیری خیلی مستعد بکنه، کسایی که بنزودیازپین ها رو طولانی میخورن، به آلزایمر که خب بیماری خطرناکی هستش. علائم پارادوکسیکال. پارادوکسیکال یعنی چی؟ پارادوکسیکال توی دارویی یعنی اینکه تو قسمت دارویی یعنی اینکه ما یه دارویی رو میخوریم که برای ما یک منافعی رو داشته باشه، میاد ضد اون، قرار مثلا یک دردی رو ما برطرف کنه، میاد ضد اون عمل میکنه. برفرض ما درد داریم، خب میریم مسکن میخوریم که مسکن درد ما رو کم کنه، درد ما رو بیشتر میکنه. اینو میگن پارادوکسیکال. عوارض پارادوکسیکال توی داروهای بنزودیازپینی هم هستن، یعنی طرف میخوره که استرابش کمتر بشه، استرابش بیشتر میشه. طرف میخوره که خشم و عصبانیتش کمتر بشه، بیشتر میشه توش، خشم و عصبانیتش بیشتر میشه، ناآرامی و تهاجمی بودنش بیشتر میشه. افرادی که تهاجمی هستن میخوان کنترلشون کنن، یهو ممکنه با این اثر بشه. ولی خوشبختانه فقط 1% آدما پارادوکسیکال رو، یعنی اون ریاکشن پارادوکسیکال رو پیدا میکنن. هر شبت به حضور شما
یکی عوارض، که عوارض هم براتون تا حدودی گفتم که خوابالودگی و اختلال حافظه و صبح که از خواب پا میشین ممکنه یه مقدار رخوت داشته باشین در طول روز، یه مقدار ممکنه سطح انرژیتون رو کم کنه. عوارض جنسی داره، نه به اندازه داروهای ضد افسردگی SSRI و سحلقه‌ای و اینا، ولی عوارض جنسی داره، میتونه میل جنسی رو کم بکنه. و عوارض پارادوکسیکال هم که بهتون گفتم، عرض شود به حضور شما که حالا چند مدت بعد استفاده کنین داروهای بنزودیازپین رو؟ 2 تا 4 هفته معمولا اینها رو استفاده میکنن، بعدش میذارن کنار. 2 تا 4 هفته داروها رو که استفاده کردین با نظر پزشک بعد یواش یواش بذارین کنار، چون شروع میکنین به وابسته شدن بهش و تحمل دارویی که از اینها همینه. عرض شود به حضور شما که 2 تا 4 هفته اگر بیشتر بشه، باید معمولا اون پزشک معالج یک داروی ضد افسردگی و ضد اضطراب دیگه همراه با داروهای بنزودیازپین بده، چون داروهای دیگه مثلا SSRI ها، SNRI یک داروی دیگه، اینا حداقل 2 هفته 4-5 هفته طول میکشن تا اثرات خوب خودشون رو بذارن. خب حتی ممکنه چند هفته یا هفته اول، چند روز اول استرابتون رو بیشتر میکنن. برای همین یه استراتژیه که یه بنزودیازپین هم که سریع اثره بهتون باهاش میدن، ولی چون در بلند مدت خوب نیست بنزودیازپان ها و آرام بخش رو بخورین، اون دارو اصلی رو ادامه میدین. بعد از مثلا 2 تا 4 هفته بنزودیازپین رو میذارین کنار. حالا بعضی از بیمارا هستن که استراب و افسردگی و ایناشون به جز بنزودیازپین به هیچ چی دیگه جواب نمیده و اینا مجبورن دیگه این دارو رو استفاده کنن، چون آلترناتیو دیگه ای ندارن. چون نمیخوام این ویدیو خیلی طولانی بشه و این بحث بنزودیازپین ها خیلی طولانی هست، تصمیم گرفتم که این ویدیو رو به 2 بخش تقسیم بکنم. حالا بخش اولش رو تا اینجا داشته باشیم که تا جایی گفتیم که عوارض جانبی بنزودیازپین ها چی بود، بخش دومش رو در یه ویدیوی جداگونه براتون میگم، چون شاید بعضی ها بخوان در 2 قسمت ویدیو رو گوش بدن، هیچ اشکالی هم نداره. بخش دوم بنزودیازپین ها رو در ویدیوی بعدی خدمتتون میگم. فعلا تا اینجا داشته باشیم که عوارض جانبیش چی بود، بخش بعدی رو توی ویدیوی بعد که بعد از این ویدیو ضبط میکنم خدمتتون میگم. هر شبت که فعلا ازتون خدافظی میکنم تا ویدیوی دوم رو آماده بکنم که بخش بعدی بنزودیازپین ها هستش. خب فعلا خدا نگهدار.